آخر سر رژیم کتو بگیریم یا نه؟ کتو خوبه یا بده؟ آیا کتو باعث کبد چرب میشه، بهمون صدمه میزنه؟ آیا باعث لاغری میشه یا بعد از اینکه کتو رو ول کردیم هر چی که از دست رفته بود برمیگرده، یا اینکه کتو به بدن ما صدمه میزنه یا نه؟ قراره اینجا با هم یک بحث کوچیکی راجع به کتو داشته باشیم. متاسفانه بعد این جمله رو به همه ویدیوها اضافه بکنم که مطالبی که میشنوید مطالب علمی هست، اینجا کانال طنز نیست. پس اگر زمان کافی برای شنیدن این مطالب رو ندارید این ویدیو برای شما مناسب نیست. سلام به کانال مدیمایند، خیلی خوش اومدید. خیلی ممنونم که اینجایید ما رو تماشا میکنید. مرسی از حمایتتون. یادتون نره که همین الان ویدیو رو لایک بکنید و اگر فکر میکنید این مطلب میتونه برای کسی مفید باشه باهاش به اشتراک بذارید. رژیم کتوژنیک یا کتو از اوایل قرن 20 و برای اولین بار به عنوان یک روش درمانی برای بیماران مبتلا به صرع مقاوم به درمان دارویی معرفی شده. خیلی کم راجع به این میدونید که اصلا کتو از کجا اومده، زادگاه رژیم کتو کجا هست و برای چی اصلا ازش استفاده کردن. در دهه 1920 دکترهای امریکایی مثل دکتر راسل وایدلر در کلینیک مایو متوجه شدند که این رژیم غذایی با کاهش مصرف کربوهیدرات و افزایش مصرف چربی میتونه در کم کردن حملات صرع مؤثر باشه. از اون وقت تا الان این رژیم دستخوش تغییرات خیلی زیادی شده و به تدریج به عنوان یکی از رژیم‌های محبوب کاهش وزن در دهه‌های اخیر مطرح شده. حالا بریم راجع به اصول و مکانیزم این رژیم بشنویم. رژیم کتوژنیک شامل مصرف بسیار کم کربوهیدرات هاست، 5 تا 10% کل کالری و میزان متعادلی از پروتئین که 15 تا 30% کالریه و مصرف بالای چربی ها که 60 تا 75% کل کالری باشه هست. و با این تنظیم بدن به جای کربوهیدرات به عنوان منبع اصلی انرژی از چربی استفاده میکنه و این فرایند به حالت کتوز در بدن منجر میشه. در کتوز بدن شروع به تولید کتون ها از چربی میکنه که به عنوان سوخت برای مغز و عضلات استفاده میشه. پس کتوسیس یا کتوز یک فرایندی هستش که در بدن ما اتفاق میفته هر زمانی که در بدن کربوهیدرات نباشه. یعنی شما لازم نیست این رژیم رو بگیرید که این اتفاق بیفته. هر زمانی که در بدن شما کربوهیدرات نباشه بدن میره سراغ چربی، از چربی انرژی لازم رو دریافت میکنه و بهش میگن کتوزیس یا کتوز. حالا بریم راجع به مضرات و عوارض رژیم کتوژنیک بر اساس تحقیقات علمی بدونیم. شاید بپرسید این تحقیقات از کجا میاد؟ سایت های تحقیقات هستن که برای پزشکان، دانشجویان پزشکی و کسایی که در مقطع PhD دارن درس میخونن میتونن عضوشون بشن، هر ماه پول بدن و از این تحقیقات استفاده بکنن. برای افراد عادی عموم جامعه میتونن از سایت های رایگانی مثل پابمد استفاده بکنن. ازتون خواهش میکنم اگر میخواین برید خودتون بگردید و اطلاعات بیشتری به دست بیارید. حالا بریم از مضراتش صحبت بکنیم. کاهش شدید کربوهیدرات و اثراتش بر سلامتی چه چیزی هست؟ رژیم کتوژنیک به خاطر کاهش کربوهیدرات مصرفی مشکلات و عوارضی رو میتونه به همراه داشته باشه که یکیش میتونه کمبود فیبر و مشکلات گوارشی باشه. محدود کردن مصرف غلات، میوه ها و سبزیجات میتونه باعث کاهش دریافت فیبر بشه و همین میتونه باعث مشکلات گوارشی مثل یبوست بشه. مصرف فیبر برای حفظ سلامت روده ها و کاهش خطر بیماری های گوارشی و تقویت سیستم ایمنی ضروری هست. 2. کمبود مواد مغذی. رژیم کتوژنیک یکی از باگ هایی که داره اینه که میتونه باعث کم شدن میزان دریافت ویتامین ها و مواد معدنی ضروری بشه. مواد معدنی مثل پتاسیم، منیزیم، کلسیم. این کمبودها میتونن عوارضی مثل کاهش استحکام استخوان، ضعف عضلات و کاهش سلامت سیستم ایمنی رو دچار بشن. اثرات منفیش روی قلب و عروق چیه؟ مصرف بالای چربی‌های اشباع شده در رژیم کتوژنیک میتونه سطح کلسترول بد که LDL باشه رو افزایش بده و منجر به افزایش خطر بیماری‌های قلبی و عروقی بشه. افرادی که از رژیم کتوژنیک به مدت طولانی پیروی میکنن
میتونن با افزایش سطح فشار خون و کلسترول مواجه بشن. همونطور که خیلیاتون میدونید توی رژیم کتوژنیک چربی مصرف میشه. حالا بیایم ببینیم که افزایش مصرف چربی چه عوارضی میتونه داشته باشه. اولیش خطر ابتلا به بیماری‌های کبدی، مصرف بیش از حد چربی‌های اشباع شده، به خصوص توی افرادی که چربی‌های حیوانی رو به میزان بالا مصرف میکنن، میتونه باعث تجمع چربی در کبد بشه و در نهایت باعث بروز بیماری مثل کبد چرب غیر الکلی بشه. حالا خیلی هستن که ادعا میکنن که کبد چربشون بعد از گرفتن رژیم کتوژنیک کاملا بهبود پیدا کرده. این برای من خیلی جالبه. دومی سنگ کلیه است. رژیم‌های غذایی که درشون پروتئین خیلی بالا و چربی زیاد وجود داشته باشه میتونه خطر سنگ کلیه رو افزایش بده. چرا؟ چون تغییرات متابولیک بدن و کم کردن مصرف آب میتونه باعث ایجاد سنگ کلیه بشه. مورد بعدی، مورد سوم، کاهش تنوع میکروبیوم روده هستش. رژیم کتوژنیک میتونه به کاهش تنوع باکتری های مفید در روده منجر بشه و تعادل این میکروبیوم رو که به فارسی میگن میکروبیوم حالا مختل بکنه و این موضوع میتونه باعث ضعف سیستم ایمنی و افزایش خطر بروز بیماری‌های مزمن بشه. مشکلات مرتبط با سلامت عمومیش چیه؟ اولین چیز کتو فلو هست. در مراحل اولیه رژیم کتوژنیک خیلی از آدم‌ها یه سری علائم مشابه علائم سرماخوردگی رو تجربه میکنن. سردرد، خستگی، گیجی، تهوع و از علائمش هستن و این عارضه به خاطر تغییرات متابولیک بدن و کاهش سریع سطح گلایکوژن و الکترولیت ها رخ میده. دومی، چون رژیم کتوژنیک سطح گلایکوژن عضلات رو کم میکنه، این مسئله باعث میشه که افرادی که با تمرینات ورزشی با شدت بالا مشغولن احساس میکنن که چقدر خالیان و خستن. سومی، اضطراب و افسردگی. بعضی از مطالعاتی که کردن توی مجلات روانشناسی یا سایکولوژی منتشر کردن نشون داده که رژیم کتوژنیک به خاطر کاهش مصرف کربوهیدرات باعث کاهش سطح سروتونین در بدن میشه و همین میتونه به اضطراب و افسردگی منجر بشه. حالا رژیم کتوژنیک همونطور که گفتیم از دهه 1920 میلادی و به ویژه در دهه 1970 توسط دکتر رابرت آکینز به عنوان یک روش کاهش وزن معرفی شد و به مرور در دهه‌های بعد محبوبیت زیادی پیدا کرد و به عنوان‌های مختلفی شناختندش، مثل رژیم کتوژنیک مدرن، رژیم کم کربوهیدرات و اسمهای مشابه. اما خیلی از متخصصین تغذیه امروز دارن هشدار میدن برای اینکه این رژیم در طولانی مدت میتونه خطرناک باشه براتون. حالا اگرچه رژیم کتوژنیک میتونه به کاهش وزن سریع شما کمک بکنه و فوایدی همونطور که ابتدا صحبت کردیم درباره مدیریت سر و دیابت داشته باشه، حذف کربوهیدرات و افزایش مصرف چربی خیلی مهمه به طور مداوم. نکتهش اینجاست، به طور مداوم میتونه عوارض جدی بر سلامت عمومی شما، به ویژه سلامت قلب، عروق، کبد و سیستم گوارش شما داشته باشه. پس برای جلوگیری از عوارض احتمالیش بهتون توصیه میکنم که حتما با پزشک متخصصتون صحبت بکنید. قبل از اینکه هر رژیمی بگیرید آزمایش خون بدید و اگر از بیماری خاصی رنج میبرید لطفاً فقط به خاطر اینکه توی اینستاگرام میبینید خانم فلانی فلان چیز رو داره تبلیغ میکنه این رژیم ها رو شروع نکنید. حالا نظر من چیه به طور کلی راجع به رژیم کتوژنیک؟ من به شخصه خیلی موافق این رژیم نیستم. من موافق فستینگ هستم. رژیم فستینگ راجبش یک ویدیو میگیرم براتون، با هم دیگه راجبش صحبت میکنیم. حتما یادتون نره که گارد نسبت به تحقیقات علمی و نظرات نداشته باشید. هر رژیمی هم نقطه مثبت داره هم نقطه منفی، ولی بعضیاشون نقاط منفی و نقاط تاریکشون خیلی پررنگ‌تره. حالا بهتون توصیه میکنم این ویدیو رو ببینید برای اینکه اینجا
راجع به این صحبت کردیم که اگر 30 روز شکر نخورید در بدنتون چه اتفاقی میفته. همونطور که میدونید رژیم کتوژنیک هم میگه کربوهیدرات رو 0 بکن. پس بیاین ببینید که اگر رژیم کتوژنیک نگیرید فقط با حذف شکر چه اتفاقی تو بدنتون میفته.